سلام به همگی. امروز میخوایم بریم سراغ یه مبحث خیلی جالب، وب هوک ها. یه روش هوشمندانه برای ارتباط بین سیستم ها که انگار میگه شما زحمت نکشید، ما خودمون باهاتون تماس میگیریم. اگه با API ها یا فروشگاه های آنلاین سر و کار دارید، این مفهوم میتونه نگاه شما به کار رو کاملا عوض کنه. خب، اصل داستان چیه؟ سوال اصلی همینه. فکر کنید سیستم شما منتظر یه خبر مهمه. باید چیکار کنه؟ هی زنگ بزنه و بپرسه خب خبری نشد، یا اینکه خیلی شیک و مجلسی منتظر بشینه تا خود خبر بهش برسه. این میدونین دقیقاً همون تفاوت اصلی بین روش‌های قدیمی و وب هوک هاست. خب، برای اینکه این قضیه قشنگ جا بیفته، بیایید یه سناریوی واقعی رو با هم ببینیم. یه فروشگاه آنلاین. اینجاست که اون بازی انتظار شروع میشه. یه مشکل خیلی رایج که توش سیستم ما منتظر ببینه مشتری بالاخره پول رو واریز کرده یا نه. تصور کنید مشتری دکمه پرداخت رو میزنه. عالی. سیستم شما درخواست رو میفرسته به یه درگاه پرداخت خارجی، مثلا استرایپ. خب، از این لحظه به بعد چی؟ سیستم شما عملاً تو بیخبری مطلقه. پرداخت موفق بود، ناموفق بود، اصلا چی شد؟ این شکاف ارتباطی دقیقاً همون مشکلیه که باید یه فکری به حالش بکنیم. خب قدیما با این مشکل چیکار می‌کردن؟ توسعه دهنده ها میرفتن سراغ روش‌های قدیمی، یعنی نظرسنجی یا همون پالینگ. این روش میدونین خیلی شبیه اون سوال معروفه که بچه‌ها تو ماشین میپرسن رسیدیم؟ بذارید ببینیم دقیقاً چطوری کار میکنه. نظرسنجی کوتاه مدت یا شورت پولینگ دقیقاً مثل یه بچه بی‌صبره که تو صندلی عقب ماشین نشسته و هر چند ثانیه‌ای بار میپرسه رسیدیم. سیستم شما هم همینطوریه. مدام به سرور پرداخت پیام میده. وضعیت پرداخت چی شد؟ الان چی؟ هنوز خبری نیست و این کارو انقدر ادامه میده تا بالاخره یه جوابی بگیره. و نکته مهم اینجاست که این سوال پرسیدن‌های مداوم حسابی هزینه بره. هر کدوم از این درخواستا یه تیکه از منابع سرور شما رو اشغال میکنه. یعنی مثل یه اپلیکیشن پرمصرفه که بیوقفه سرور رو درگیر نگه میداره و عملاً کارایی کل سیستم رو میاره پایین. خب برای اینکه این مشکل رو یکم بهتر کنن، یه چیزی اومد به اسم نظرسنجی بلند مدت یا لانگ پالینگ. اینجا داستان یکم فرق میکنه. سرور شما یه درخواست میفرسته و سرور پرداخت اون اتصال رو باز نگه میداره تا وقتی که خبری بشه یا دیگه تایمش تموم شه. آره، اینجوری تعداد درخواستا کمتر میشه، ولی مشکل اینه که هنوز یه اتصال رو برای مدت طولانی اشغال میکنه و این خودش به منابع سرور فشار میاره. پس هنوز اون راه حل ایدئال نیست. خب پس اگه این پرسجوی مداوم کارآمد نیست، راه حل هوشمندانه تر چیه؟ اینجاست که وب هوک ها خیلی شیک و مدرن وارد صحنه میشن. به جای این همه سوال پرسیدن، ما خیلی راحت منتظر تماسی میمونیم که باید بهمون زده بشه. ببینید، وب هوک در واقع یه جور مکانیزم اطلاع رسانی اتوماتیکه. خیلی ساده است. به جای اینکه ما هی از سرور خارجی سوال بپرسیم، بهش میگیم ببین، هر وقت خبری شد به این آدرس من یه زنگ بزن و خبر بده. دقیقاً به همین خاطر بهش میگن API معکوس. چون این دفعه اون سروری که با ما تماس میگیره، نه ما با اون. و فرایندش به طرز شگفت‌انگیزی ساده است. کلاً تو 3 مرحله خلاصه میشه. 1. شما یه آدرس یا URL از سیستم خودتون رو میدین به اون سرویس خارجی. 2. اون سرویس کار خودش رو انجام میده، مثلا پرداخت رو پردازش میکنه. و 3. به محض اینکه کارش تموم شد، اون سرویس به آدرس شما یه پیام میفرسته و نتیجه رو خبر میده. تمام. نه منابعی هدر رفت، نه سوال بیموردی پرسیده شد. خب، حالا که فهمیدیم وب هوک‌ها چی هستن و چرا اینقدر خوبن، بیایید بریم سراغ چند تا نکته حرفه‌ای برای پیاده‌سازی درستشون، چون می‌خوایم یه سیستم قوی و قابل اعتماد بسازیم، درسته؟ نکته اول و شاید مهمترین نکته همینه. هیچ وقت 100% به وب هوک‌ها اعتماد نکنید. چرا؟ چون اگه سرور شما فقط برای چند ثانیه از دسترس خارج بشه، اون تماس حیاتی از دست میره. و اگه پلن پشتیبان نداشته باشید، مثلا یه نظرسنجی دوره‌ای، ممکنه سفارش مشتری برای همیشه تو حالت در انتظار پرداخت بمونه. پس حتما یه راه جایگزین داشته باشید. نکته دوم، امنیت. اون آدرسی که به سرویس خارجی میدین بهش میگن end point. اگه این اند پوینت رو امن نکنید، انگار در خونتون رو باز گذاشتین. هر کسی میتونه یه درخواست جعلی بفرسته و سیستم شما رو گول بزنه که یه سفارش رو مجانی تایید کنه.
پس حتما از توکن‌های احراز هویت و تایید امضا استفاده کنید تا مطمئن بشید پیام از یه منبع معتبر اومده. نکته سوم، جلوی پردازش‌های تکراری رو بگیرید. گاهی وقتا پیش میاد که یه سرویس یه وب‌هوک رو چند بار میفرسته. خب اگه سیستم شما برای این حالت آماده نباشه چی میشه؟ تصور کنید یه سفارش رو 2 بار برای مشتری بفرستید یا بدتر حسابش رو 2 بار شارژ کنید. به این مفهوم میگن آیدمپوتنسی که یعنی یه عملیات اگه چند بارم تکرار بشه نتیجه نهایی یکی باشه. با استفاده از شناسه‌های منحصر به فرد میتونید جلوی این خطاهای فاجعه بار رو بگیرید. و نکته آخر، خودتون رو برای ترافیک سنگین آماده کنید. چی میشه اگه مثلا تو جمعه سیاه یهو هزاران سفارش توی 1 دقیقه ثبت بشه؟ اگه سیستمتون آماده نباشه، زیر بار این همه درخواست از کار میفته و کلی از پیام‌ها از دست میره. راه حل چیه؟ استفاده از صف یا کیوز. این کار به شما کمک میکنه که دریافت پیام رو از پردازشش جدا کنید و این سیل درخواست‌ها رو مدیریت کنید تا سیستمتون از هم نپاشه. خب، با همه این تعریف‌ها باید بدونیم که وب هوک ها هم نوشداروی همه مشکلات نیستن. مهمه که بدونیم چه وقتایی گزینه‌های بهتری هم روی میز هست. این جدول تفاوت رو خیلی خوب نشون میده. ببینید برای اکثر کارها مثل بروزرسانی وضعیت سفارش، وب هوک ها عالی‌ان. تأخیرشون کمه، راه اندازیشون هم ساده است. اما اگه به ارتباطی نیاز دارید که تأخیرش نزدیک به 0، یعنی در حد میکروثانیه، مثلا برای یه چت زنده یا نمایش لحظه‌ای قیمت سهام، اون وقته که سوکت‌های پایدار یا پرزیستنت ساکت عملکرد بهتری دارن. البته راه اندازیشون خیلی پیچیده‌تره. در نهایت، انتخاب بین این 2 روش فقط یه انتخاب فنی نیست، یه جورایی یه انتخاب فلسفی تو طراحی سیستمه. پس دفعه بعدی که دارید یه ویژگی جدید میسازید، از خودتون بپرسید سیستمی میخواید طراحی کنید که مدام سوال بپرسه یا سیستمی که گوش بده. این انتخاب تفاوت بین یه سیستم معمولی و یه سیستم واقعاً هوشمنده.